شاعری از کشور هندوستان، دوست بسیار خوبم، آقای دکتر بلرام شکلا. ایشون درست هندوست ولی شعری که برای ما امشب میخونه برای حضرت مولا علی است. به من رساند نسیم سحر سلام علی، به من رساند نسیم سحر سلام علی، بره منم که شدم چون عجم غلام علی. من ضعیف چگونه به شعر پردازم، من ضعیف چگونه به شعر پردازم، کنار معجزه کامل کلام علی. چو کودکی که محبت ز مادر آموزد، خوشم که نکته می آموزم از مرام علی. آفرین آفرین. سلام ما به علی آن وصی پیغمبر، سلام ما و رسولان به احترام علی. آفرین. ز بندهای جهان آن زمان رها گشتم، که اوفتادم چون مرغکی به دام علی. آفرین آفرین. علی علی و علی عالی و علی اعلا، پر است هفت ممالک ز عطر نام علی. آفرین. مساز بطن خودت را چو گور جانداران، مرا غلام کند این صدا ز کام علی. علی امیر خرابات عشق و توحید است، علی امیر خرابات عشق و توحید است، تمام خلق به مستی کشند جام علی. آفرین. چو نزد حضرت حق سجده کرده است و قیام، بود قیام همه سجده و قیام علی. خوشا که شعر من این بوی بوتراب دهد، خوشا که شعر من این بوی بوتراب دهد، صباح و شام معطر شد از مشام علی. خدا کند که بخوانم چو مردم آزاد، علی امام من است و منم غلام علی. آفرین آفرین. بسیار متشکرم. طیب الله انفاسکم انشاءالله. خیلی خوب بود، خیلی خیلی خوب بود. انشاءالله مشمول کمک و توجه و بزرگوار قرار بگیرید.